یک آفتی در اون زمان وجود داشت به اسم سوپرجام. این سوپرجام در طرح توته بود. طرح توته من واقعا گاهی موقع میبینم که مردم عدم آگاهیشون چقدر زیاده. بعضی از مردم میبینم که بعضی از طرفدارای استقلال میگن همین آقا بود توی ما رو فرستاد دسته سه. اصلا موقعی که من اومدم توی دسته بود استقلال، من رو بردن بالا. ولی ببینید واقعا برای اینکه روشنگری درست نمیشه، آگاهی درست داده نمیشه، هیچکی نمیره بخونه بگه آبدینی چه زمانی رئیس فدراسیون شد، استقلال چه زمانی سقوط کرده به دسته، با چه پروژه ای استقلال باید سقوط میکرد به دسته، با سوپرجام. سوپرجام از کجا اومده بود، کیا گذاشته بودن اون گروه چهار نفره پنج نفره، کیا بودن؟ خطرناکه. ببینید شما نمیتونید الان اسم آدم ها رو ببرید، گرفتاری اینه. ولی اون گروه پنج نفره سه تاشون دیگه باشگاه ندارن، یکیشون هم از اول باشگاه نداشته. خب معلومه یکی هم دیگه. من دارم از یک توطئه حرف میزنم. تو وقتی این توطئه رو الان حرف میزنی مال چه سالیه؟ زمانی که پرسپولیس استقلال رفته لیگ سه، سوپرجام اون سال، شما دقت کن تیم پرسپولیس نهمه، یعنی خود به خود رفته تو سوپرجام برای سقوط. اگر جزو چهار تیم تهرانی نباشه سقوط کرده به دسته. اون وقت تهران، استقلال و پرسپولیس تو لیگ سه، این چی اسمشو میذاری؟ توته دیگه. حالا من این توته رو اومدن وسطش قرار گرفتم. من تنها کاری که میخواستم بکنم این که الان که رئیس فدراسیون نیستم که تیم پرسپولیس دوم بشه، اولی که خیلی فاصله داشتیم، بتونم کاری بکنم بشم. اولین بازیم تو آبادانه، دومیش با ملوانه، سومیش برق شیرازه. چند تا بازی مونده، بازی های سنگین شهرستانی، اونا هم همه میخوان بمونن. خب فضاحتی بود واقعا. من اون تیم رو برای نگه داشتنش جون گذاشتم، مایه گذاشتم تیم مون، و بچه ها یهو باورشون شد میشه بمونن. همین محمد پنجلی با اون سنش فوتبالی کرد اون سال، حمید درخشان، فرشاد پیوز. بعد من اومدم تیمو گرفتم، میگم فلان بازیکن کجاست، میگن محرومه، میگم فلان بازیکن کجاست، میگن محرومه، میگم فلان بازیکن کجاست، میگن پرونده دادسرا داره. تو لیستم هستم. نه لیست میتونی خارج کنی، بازیکن ارزشمندی هم هست. خب این تیمو شما بیاری دوم بکنی، خب بعد من تمام برنامه بعد میذاشتم تیم دوم شه که تو دام سوپرجام نیفته. شانسی که آوردیم این که همون سال من تغییر وضعیت دادم، اومدم فدراسیون. پس اولین کاری که باید میکردم بعد استقلال رو برمیگردوندم و سوپرجام رو عبه میوردم، سوپرجام رو جمع کردم. اصلا استقلال نمیشد قهرمان نشه، باید میامد. اگه نمیشد تو فکر بکن چه اتفاق میفتاد. من منحل کرده بودم سوپرجام رو، من استقلال رو میاوردم، همونطور که تیمای بزرگی که رفته بودن پایین کردم لیگو 24 تا که اونا برگردن، چون فهمیدم همه بساطی پشتشه. چرا ملوان باید بره لیگ رو حذف شه؟ یعنی یه تیمای حذف شده بودن که هر کیم جای من میشست این کار میکرد. من دوتا 12 تا کردم، گفتم که 24 تا میان تو لیگ، اما لیگ دو تیکه باشه اب نداره. حالا چند تا میفته؟ دو تا از این میفته، دو تا از اون، میشه 20 تا. سال بعد میشه 18 تا، یکی میشه. شما باید به جنگ میرفتی با برنامه ریزی و سازماندهی. آقای وحید قلیچ خیلی نقش داشت با دعوایی که با مهدی کرد. مهدی شاید هیچ موقع نگه، من نمیدونم گفته یا نگفته. آقای وحید قلیچ تو عربستان
با ایشون درگیر شد. ببینید مهدی هاشمی نسب بازیکن عجیبی بود، ضمن بافت فکری بسیار شفاف و روشن، از طرفی یک عاطفه عجیب غریب و دوست داشتنی و مختص اون منطقه، منطقه رادگاهش. بازیکنی که وقتی من در ترکمنستان دیدمش و مأمور بود علیدایی رو بگیره و خیلی قوی بازی کرد، خیلی عالی بازی کرد. بعد بازی هم من فرستادم آقای نبی رو دنبالش که بهش بگو که تو اینجا چرا غریب داری بازی میکنه، پاشو بیار ایران یا تو این پرسپولیس، و آوردمش. احساس جفا کرد. من آقای پروین رو خواهش کردم اومد پیش من تو شورای شهر، خیلی با شک و چونه زدم که بپذیره هاشم نسب بمونه، تقریبا نرم شده بود. مهدی رو صدا کردم، گفت اجازه بده برم. گفت من دیگه نمیتونم. دعوایی که اونجا شد دعوای خوبی نبود. آقای وحید قلیچ خارج از عرف فوتبال با مهدی برخورد کرده بود و وقتی من اومدم، من دیرتر رسیدم به جده، وقتی اومدم و شنیدم ماجرا چیه، مهدی رو صدا کردم گفتم تعریف کن برای من چی شده. تعریف کرد، خیلی تکون دهنده بود برای من. بعد با آقای پروین صحبت کردم، او از منظر دیگه ای تعریف کرد، فهمیدم که الان این شکافه عمیقه، الان نباید بهش بپردازیم. اما آقای پروین همون بازی دوم ازش استفاده کرد که من فکر میکردم قبل از بازی درگیری بود دیگه، من فکر میکردم دیگه پروین ازش استفاده نکنه، ولی آقای پروین به خاطر اینکه تیم نتیجه بگیره مهدی رو فرستاد تو زمین و مهدی رفت اون گل معروفش رو واحد شیز زد و گل شد. خب وقتی اومد دیگه، حالا گذشته بود، من فکر کردم حل میشه، حل نشد و من زورم نرسید که مهدی هاشمی نسب رو نگه دارم وقتی قطعی میخواست بره. اون اتفاقات بعدیش دیگه ضرورت نداشت. مهدی هاشمی نسب نمیتونه بگه من پرسپولیس رو دوست نشتم، نمیتونه بگه من عاشق پرسپولیس نبودم. حالا نمیشه آدم از یه خانواده جدا بشه بعد برای شکستی اون خانواده به دست خودش اینجور خوشحالی بکنه. اونم خوشحالیش غیر متعارف بود و رفتارش غیر متعارف بود. اینا تو فوتبال تعریف نداشت. آقای پورهدری خدا رحمتش کنه خیلی سعی کرد جلوی این احساسات مهدی رو بگیره، ولی نشد دیگه، دست ایشون هم در رفت، دست همه در رفته بود دیگه، قش و ضعف و رفتار. من خیلی دوست دارم اون فیلمو بذارن بعد روش حرف زده شه. اگه میتونستن 15 تا بابا بزنن بدون رحم نمیکردن، اصلا تردید نکن نتونستن. نه آقای فائقی اومد بگه چرا داروش مصطفی موقعی که ما 3 تا گل زدیم به استقلال اومد روی نیمکت به من گفت، گفت علیرضا امامی فر نفرستودم. آقای داروش مصطفی زنده حی و حاضر، من امامی فر رو فیلمش آمد، امامی فر رو گفتم بلنشو گرم کن، ما سطح زدیم، حالا امامی فرم ناشناخته میخوام بفرستمش تو زمین، من میدونستم که آتیشی دارم بفرستم تو زمین. داروش خان میشناخت اینو، این بازیکن چیه، چرا؟ چون شیراز بازی کرده بود، برای چیز بازی کرد، فجر سپاسی اومد به من گفت میخوای چی کار کنی؟ میخوای شده منفجر شه؟ نفرست اینو، تو 3 تا گل زدی بسه. گفتم داروش تو رئیس فدراسیونی باش، بس نفرستمش. اما این قانون فوتبال نیستم، قانون فوتبال حق مسلمه منه، من الان بهترین بازیکنام که رو نیمکت هم افتادم تو زمین، تیم حریف الان داره زانوش میخوره زمین و من باید بازیمو ببرم.
بازی معمولا اینطور موقع اگر صفر نری ممکنه برگرده، همونطور که اون دویی شد دو دو، همونطور که حسفی استقلال فکر قهرمان شده ما برگشت بدیم به بازی و 2-1 بردیم. برم بعدی قسم هم داد که نکن مام نکردیم 100%. اصلا تردید نکن، من همین الان مدیری باشگاه بشم مربیم اشتباه بکنه دخالت میکنم، نه اشتباه بکنه که شما کارشناس بگید اشتباه کرده، من بر اساس آنالیزم بفهمم. چرا؟ من یه بار مثال دادم خیلی پذیرفتن این مثال رو. شما معماری رو گرفتی ساختمون خونت رو بسازه، اما خودت هم فنی هستی، میای میبینی تو تیر ریزی اشتباه کرده، درسته؟ تیر شماره 4 رو گذاشته جای 3، آقا اون دهنه با این دهنه فرق میکنه، سخت میاد پایین، بعد بگی چون معمار دارم دخالت نمیکنم. بنده آژانس گرفتم، اسنپ گرفتم، نشستم بغل دستش، نشستم عقب، میبینم از دیوونه ها داره رانندگی میکنه، چرا قرمز داره رد میشه، میگم آقا بزن کنار، بزن کنار، من پیاده شم، اونجا میتونم خودم پیاده شم، ولی اونجا او رو پیاده میکنم.